سلام دوست من، خوبی ها بهترن؟ قطعا همینطوره. بچه ها امروز اومدیم سایت. اتفاقی که افتاده باد یه مقدار از 17-18 کیلومتر بیشتره. تو این حالت اگر من بخوام ریورز رو به هر صورتی لانچ کنم یه مقدار بال منو میکشه. برای اینکه بتونم این کشیدن بال رو خنثی کنم یک تکنیک وجود داره به نام کوبرا لانچ. من میخوام کوبرا لانچ رو انجام بدم و توی این تکنیک میتونم به صورت ایمن توی باد زیاد بالم رو کنترل کنم. بریم با هم ببینیم. بچه ها توی این تکنیک کاری که انجام میشه ما سعی میکنیم بال رو از یک گوشه شروع به لانچ کردن بکنیم به صورتی که بال توی همه بال توی کشش قرار نگیره و ما رو یهو به سمت خودش نکشه. یکی از چیزایی که وجود داره توی این تکنیک ما میتونیم از دوستانمون کمک بگیریم برای اینکه گوشه بال رو بگیرن. حالا توی این تکنیک من به صورت انفرادی انجام میدم. برای این کار باید بریم آماده شیم. بریم به آماده شیم. امروزم به خاطر اینکه میخوایم تمرین کنیم از هارنس تمرینی یا هارنس هایی که بک پروتکشن ندارن استفاده میکنیم. بریم هارنسمون رو بپوشیم. مثل سری پیش 6 پوینت چک. پوینت اول، پوینت دوم، پوینت سوم، پوینت چهارم چک کردن کارابین ها، پوینت پنجم چک کردن کارابین مخالفش و پوینت 6 بند سینه و کلاه. پوینت 7 هم که اینجا نداریم. بالو برمیدارم. خب بچه ها داریم میریم برای تمرین کوبرا لانچ. تو این روش هم مثل روش قبلی که ریورز بود باید بال رو وقتی که به سمت تیکاپ ایستادیم ببندیم و بعد آماده بشیم. خب بچه ها برای اینکه ما بتونیم از کوبرا لانچ استفاده کنیم برای تیکاپ باید بدونیم که با کدوم دست رایزر و با کدوم دست ترمز ها رو نگه داریم. نکته مهمش توی چرخش اینه که هر جهتی که میخوام اول لانچ بشه باید رایزرش بالا قرار بگیره. یعنی اینکه الان من اگر از این جهت بچرخم و این رایزر بالاتر از رایزر بعدی قرار بگیره باید این جهت بالم آماده لانچ بشه. پس من 90 درجه باد نسبت به این جهت بالم میشم. مرحله بعدش برای اینکه من بتونم از کوبرا لانچ استفاده کنم بهتر هستش که ترمز اون سمت چسبیده باشه، ترمز این سمت آزاد بشه. ولی قبل از اون باید بدونیم چجوری باید رایزر و ترمزها رو به دست بگیریم. نکته رایزر بهتر هست با دست همسوی خودش گرفته بشه و ترمز هم با دست مخالف. یعنی اینکه الان این سمت بالم رو با این دست نگیرم، با دست خودش بگیرم و ترمز رو با دست مخالف. این ترمز ها زمانی که میاد بال بالا باید جابجا بشه و دست تعویض بشه. نکته تکنیکی لانچ کوبرا همینه. کنترل. وقتی بال بالا میاد ترمز ها رو عوض میکنم به همین سادگی. تو این زمان که باد زیاده خب قطعا بال نیاز کنترل بیشتری داره، پس باید مراقب کنترل بالتون باشید. برای خوابوندن کوبرا لانچ هم برعکس همین کار رو انجام میدیم. باید بچرخیم، یک دیواره‌ای که میخوایم بخوابه ترمز بگیریم بیاد پایین، با ترمز مخالف نحوه پایین اومدنش رو کنترل میکنیم. خب از یه جای دیگه پایین تر نمیاد. میخوام بالم رو بخوابونم به حالت کوبرا. بریم.
اگر بخوام لانچش کنم برعکس همین ترمزش رو میگیرم، رایزر مخالف و در کشش قرار دادن تا لحظه لانچ. یک بار دیگه این کار رو انجام میدیم با رایزر بیرون و دست بیرونی، کنترل بالا آمدن بال و با ترمز داخل کنترل سرعت اون رو انجام میدیم. 1 2 3 بال به حالت کبرا لانچ میشه. در حالت لانچ میچرخیم و ترمزها رو میگیریم. این نکته مهمش هست و شما باید دقت داشته باشید. امیدوارم که از این کلیپ هم مثل کلیپ های قبل لذت برده باشید و براتون کاربردی باشه. مرسی که هستید.